الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جز 29 جز تبارک الذی هست. سوره تبارک الذی 30 آیه هست که خواننده خود را از عذاب قبر نجات میدهد هر کس شب این را میخواند. بادشاهی را اینجا ذکر کرده که از آن الله است و الله قادر و مالک و پیدا کننده همه چیز هست. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. موت و حیات را خداوند متعال به خاطر آزمایش که کی بهتر اعمال میکند و کی خوبتر اعمال میکند. اعمال در روز قیامت وزن میشود دوستان عزیزم، حساب نمیشود که چقدر اعمال کردی، بلکه وزن میشود. و کسانی که اعمال رو درست کردن از خدا هستند و پیش خدا هستند و کسانی که نافرمانی کردن اونا روز قیامت اعتراف میکنن و قالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير. اگر ما د عقل کار میگرفتیم، ما پیروی میکردیم از انبیا و از صحابه و از تابعین و تبع تابعین که در این اثبات تقلید هم می شود و کسانی که تقلید را رد می کند. اینجا روز قیامت اینایی هستند که اعتراف می کنند اگر ما می شنیدیم و از عقل کار می گرفتیم به این روز نمی شدیم. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعیر. اعتراف به گناهان خودشون می کنند. و بعد خداوند متعال اینجا حماقت کفار را ذکر می کند که اونا اینطوری فکر می کردن که با رفتن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اسلام از بین می رود و نام و اسم اسلام از بین می رود. الله می فرماید قل ارایتم من اهلکنی الله و من معی و رحمنا. شما اینطوری فکر می کنید بلکه این فکر شما اشتباه است. من خدا رحم می کنم، فتوحات نصیب می کنم. بعد از فتح شما شکست خورده و اینا برنده هستند. سوره قلم مکی است. نون و القلم خدا قسم یاد می کند به قلم و رد مشرکین را می کند که می گفتند پیغمبر مجنون است یا پیغمبر نیست. ما انت بنعمت ربک بمجنون و ان لک لاجرا غیر ممنون. خداوند متعال اجر بی پایان برای رسول اکرم صلی الله علیه و نصیب کرده و رد کرد که این مجنون نیست. و انک لعلی خلق عظیم. تو صاحب دارای صفات بلند و اخلاق عالیه هستی. ولا تطیع کل حلاف مهین. خداوند متعال اینجا به طور خاص برای همه گفتن که اینا رو اطاعت نکنه، اینهایی که مثلا خاصیت های زشت و پلیدی دارن مثل ولید بن مغیره را اینجا خاص ذکر کرده که 9 قسم پلیدی و ذلت و رسوایی این را خداوند متعال اینجا بیان کرده که اصلا برای این چیزا فکرم نکن و خداوند متعال شما رو راضی خواهد کرد. کفار رضامندی الله را در کثرت اموال دیدن که ما راحت هستیم، ما آرام هستیم، خدا حتما با ما هست. حالا امروز هم این حرفا رو میزنن که الحمدلله خدا به ما خونه داده. اشتباه میکنن، غلط میکنن، حرام میخورن، سود میخورن و بر سر خانهشون نوشته هذا من فضل ربی. این فضل رب نیست، این عذاب خداست. میگوین ما محبوب الله هستیم و این چیزها رو میگفتن. خداوند متعال مال و متاع و باغی که برای صاحب جنتین داده بود اون را اینجا ذکر میکند که انا بلونهم کما بلونا اصحاب الجنه. اونا هم اینطوری دیر آزمایش رفتن و خدا همه رو هلاک کرد و هیچ چیز برای اونها نگذاشت و شما را هم خواهد اینطوری کرد. و بعد اون کسانی که پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم را با چشم میخواستن سحر بکنن و اون را چشم بزنن و خداوند متعال اینجا آیه رو فرستاد و یکاد الذین کفروا لیزرقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر و یقولون انه لمجنون و ما هو الا ذکر للعالمین. برای رد چشم بهترین اکسیر و دوا هست، این را کسی بخواند. سوره حق قیامت که حق و آمدنی از خدا اینجا ذکر می کند و تکذیب اقوام سابق و هلاکت آنان رو خداوند متعال اینجا ذکر می کند که اونها نافرمانی کردن که ثمود بودن، عاد بودن، فرعون بودن. فاما ثمود فاهلكوا بالطاغیه و اما عاد فاهلكوا بريح صرصر عاتیه و قوم نوح را خداوند متعال همچنان لنجعلها لكم تذکره. این را یک تذکره درست کرد، همه رو یعنی یک یادداشتی برای انسانها درست کرد که اینا رو من چطور تباه کردم، ذلیل کردم، رسوایشون کردم. فاما من اوتی کتابه بیمینه. اما شما اونها رو نگاه کنید که به دست راستشون وقتی اعمال نامه به دستشون رسید فیقولوا ها اقرؤوا کتابی. بیایید این کتاب من را بخوانید. و خداوند متعال برای اونها قطوفها دانیه، جنات و باغات و نعمتها رو نصیب میکند. و اما من اوتی کتابه بشماله فیقول یا لیتنی لم اوت کتابی. اما اون کسانی که به دست چپش اعمال نامه وقتی داده میشه ای کاش که این اعمال نامه به دست من نمیرسید. ما اغنى عنی مالیه، مال من، قدرت من، زور من، هیچ چیزی برای من فایده نرساند. و خداوند متعال اینجا تصدیق قرآن و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم را میکند که ما هو بقول شاعر. قول این از قول شعرا نیست و نه قول کاهنی است و نه ساحری است. تنزیل من رب العالمین. این از طرف الله آمده است. و انه لتذکرة للمتقین. این برای متقین یک پند و یاد دهانی و تذکره است.
و اگر شما قبول میکنید قبول بکنید و الا فسبح باسم ربک العظیم، تو تسبیح و یاد خدا را بکن و اینها را ول کن، الله به داد اینها میرسد. سوره المعارج حماقت نضر بن حارث را اینجا خداوند متعال ذکر میکند که همه اینها یعنی حق هستند و عذاب نازل میشود. اونا میگفتند که اصلا عذاب نازل شدنی نیست. معارج خودش به درج میگن، یعنی زینه و یعنی راه بلند شدن به طرف آسمان، و این حماقت از حماقت کار میگرفتن که نه، این عذاب نازل شدنی نیست و عذاب نومدنی است. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. این عذاب من آمدنی است. یوم تکون السماء كالمهل و تکون الجبال كالعهن. سیاه شدن آسمان و همچنان مثل بگم که مثل پنبه پاشیدن این کوها که خداوند متعال رو از بین میبرد و اینا همه رو اون روز هیچ دوستی به درد دوستی نخواهد خورد. ولا یوصل حمیم حمیما یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی. همه رو فدا میکند، همه رو قربان میکند که خدایا من را نجات بده. الله میفرماید کلا، چنین نخواهد بود. امروز توبه میکنی باید تو عذاب ببینی. الا المصلین، مگر اونهایی که نماز میخوانند، الذین هم علی صلاتهم دائمون، که همیشه در نماز خواننده هستند و در مالشون حق برای سائل و برای بیچاره ها هست. و همچنان لفروجهم حافظون، حفاظت فرجهای خود را میکند. لاماناتهم و عهدهم راعون، عهد و پیمان خود را محکم نگاه میدارند. اولئک فی جنات مکرمون، اینها اهل جنت هستند و در عزت خواهند بود. سوره نوح، قومی که خداوند متعال برای اونها نوح علیه السلام را فرستاد و اونها عبادت ود و سواع یغوث و یعوق را میکردن، عبادت میکردن. خداوند متعال اینا را رد کرد و به ذریعه نوح علیه السلام اینا را دعوت داد. 950 سال که قوم از خدا بترسید. انی لکم نذیر مبین و استغفروا ربکم انه کان غفارا. از خدا مغفرت بخواهید. یرسل السماء علیکم مدرارا، آبها را میارد برای شما، فرزند میدهد، باغات را میارد، جنات را میارد، همه چیزا را برای شما میدهد. ولی اینا نافرمانی میکردن و خدا همه رو تباه کرد به دعای نوح علیه السلام که اینا را تنگ کرد نوح علیه السلام را. و اونجاست که دعا کرد که مما خطیئاتهم اغرقوا، به خطاهایشان خدا اینا را غرق کرد. و قال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرین دیارا، الله همه را پاشان و ذلیل کرد و غرق کرد در آبها. سوره جن، بعد از برگشت طائف در مقام نخله، جنات وقتی ایمان آوردن به رسول اکرم صلی الله علیه وسلم، اینجا بود که این وفد چندین بار به رسول اکرم صلی الله علیه و آله آمدن که اینهایی که حرفای شما را قبول نمی کند، خدا جنات را آورد تا اونا ایمان بیارن. نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا یهدی الى الرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا. شریک را با خدا نگرفتن. و بعد از این خداوند متعال می فرماید که عالم الغیب والشهاده فلا یظهر علی غیب احدا. غیب از آن الله است، هیچ کس نمیداند الا من ارتضى من رسول، مگر کسی را که الله خبر داده باشد، از علم غیب خبر بدهد، من انباء الغیب. این را خداوند متعال برای کسی که بخواهد میدهد، مثل که برای انبیا داده بود. سوره مزمل، زمانی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از وحی اومد به خانه‌اش، در اولین بار به خدیجه رضی الله تعالی عنها گفت که زملونی زملونی. خدا این جمله خوشش اومد که من را بپوشانید، ای پوشاننده. در مثلا در چادر، یا ایها المزمل انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، بر سر تو من یک قول ثقیلی و بار خیلی بزرگی بر سرت میگذارم. ان لک فی النهار سبحا طویلا، تمام روز تو باید دعوت دهنده باشی در میدان دعوت و در میدان قربانی. و تبتل الیه تبتیلا، و برای خدا در مراقبه باشی و با خدا خلوت بکنی. واصبر علی ما یقولون، اون چیزی که برای تو میگن تو صبر بکنی، ناراحت نباش. و این تو چنین معصیت را قبلنی ها هم کرده بودن. موسی علیه السلام را فرستادم، فعصا فرعون الرسول فاخذناه اخذا وبیلا. اینا را من خدا میگوید من گرفتم و ذلیلشان کردم. قبلا نماز تهجد بر رسول اکرم صلی الله علیه و صحابه فرض شده بود که رسول اکرم انبیا باید بخوانند و بعد خداوند متعال منسوخ کرد و آیه دیگر میفرماید فقرؤوا ما تیسر من القرآن. و خداوند متعال همچنان برای پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود که شما عبادت و بندگی الله را تا موت ول نکنید. سوره مدثر، لحاف بلند کننده، زمانی که این سوره یا ایها المدثر قم فانذر بلند کرد و نشست
و اون لحافی که بر سرش بود اون را بلند کرده و نشست. قم فانذر و ربک فکبر و ثیابک فطهر. الله را به بلندی بخوان و دعوت الله را بده. بترسان بندگان من را از من الله، از آخرت، از جهنم. و بعد خداوند متعال رد مشرکین را میکنن که اینا میگفتن که ملائکه های جهنم و داروغه جهنم هستن، اونا 19 تا هستن. و بعد یکی از مشرکین بلند شد گفت 17 تا من برایش کافی هستم، من این 17 تا رو میزنم، 2 تا رو گفت شما بزنید. یعنی مسخره میکردن و خداوند متعال این مجرمین را سرنگون کرد و خارشان کرد و ذلیلشان کرد. و از اینا میپرسد روز قیامت عن المجرمین ما سلککم فی سقر، چرا ذلیل شدید و در بدر و خاک بسر شدید؟ قالوا لم نکن من المصلین ولم نکن نطعم المسکین، نماز نمیخواندیم، مسکینان را غذا نمیدادیم، و كنا نخوض مع الخائضین، دروغ میگفتیم و مسخره میکردیم. فما لهم عن التذکرة معرضین، اینا چی هستند که از تذکره، از وعظ، از نصیحت، از قرآن اعراض میکنن؟ کانهم حمر مستنفره، مثل خرهایی که از لگام گسیسته بشوند یا مثلا کنده بشود و اونا به حرکت در بیان. کلا انها تذکره، خبردار باشید که این یک تذکره است. فمن شاء ذکره، کسی که با خدا تعلق دارد و پند و نصیحت میخواند، هو اهل التقوى میخواهد، هو اهل التقوى و اهل المغفره، این اهل التقوى و اهل مغفرت هستند. و بعد سورت قیامه قسم یاد میکند الله جل شانه بر نفسی که خداوند متعال اینجا قسم یاد میکند و بر نفسی که بر بدی انسان را ملامت میکند، نفس اللوامه هست. لا اقسم بیوم القیامه ولا اقسم بالنفس اللوامه، اون نفسی که انسان را ملامت میکند. مصائب قیامت اینها آمدنی هستند و اینها وقوع میپیوندند و حتما آمدنی است و انسان را ذلیل خواهد کرد اون موقع کسی که نافرمان است. یقول الانسان یومئذ این المفر، روز قیامت خواهند صدا کرد که کجا فرار کنیم، چطوری برویم. والتفت الساق بالساق الی ربک یومئذ المساق، خداوند متعال اونجا منظر مهیب انسان را بیان میکند وقتی که پا به پا را میبندد و نفس انسان به گلو میاد و اونجا روح انسان بیرون میشود. حفاظت قرآن را اینجا خداوند متعال به ذمه گرفته که لا تحرک به لسانک ان علینا جمعه و قرآنه. تو ای محمد زیاد زحمت نکش، من این قرآن را بر سر تو نازل کردم، حفاظت این را من خواهم کرد، بر تو آسان خواهم کرد. مراحل تخلیق انسان را خداوند متعال اینجا بیان میکند. الم یک نطفه من منی یمنا، آیا این یک نطفه نبود که من این را پیدا کردم و بعد این را به قسم قسم بلند کرده انسان درست کردم. سورت دهر قسم یاد شده به زمانه. هل اتى على الانسان حين من الدهر، مقصد تخلیق انسان را خداوند متعال اینجا بیان میکند که هیچ چیزی نبود، من الله این را سمیع گرداندم، بصیر گردانم. انا هدیناه السبیل، راه را برایش نشان دادم، اختیار دادم. اما شاکرا، اختیار عارضی است، اما شاکرا و اما کفورا. اگر مؤمن بود وجزاهم بما صبروا جنة و حریرا متکئین فی علی الارائک لا يرون فيها شمسا ولا زمهریرا. نعمات جنت، تکیه های جنت، باغات جنت و حورهای جنت، بهشتی همه را خداوند متعال نصیب میکند. نعماتی که اذا رأیت ثم رأیت نعیم و ملکا کبیرا، ملک بزرگی را که خداوند متعال برایش نصیب میکند. این را خداوند متعال برای اونهایی که اهل جنت هستند و نصیحت میکند برای این انسانهایی که از الله باید بترسند. ان هذه تذکره، این تذکره من است، این پند من است، این یاد من است، این را از خود بکنید. فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا. سوره مرسلات است. خداوند متعال 5 نوع قسم را اینجا یاد می کند که به هواهای گذرنده و رها شونده که خداوند متعال آنها را رها کرده، به شکل سیاهی این هواهایی که می‌ورزند بر این قسم یاد کرده. ابرها را که منتشر می کند از یک سو به سوی دیگر میبرد، به اونها قسم خورده. به فرشتگانی که وحی را آورده و حق باطل را جدا می کند و فرشتگانی که به ذریعه وحی ذکر و نصیحت را پایین میآورند به رسول اکرم سلام و انبیا. به اون فرشتگان همه قسم خورده است. انما توعدون لواقع، اونی که بر سر شما آمدنی است، وعده شده است، اون واقع شدنی است و آمدنی است. عده‌ای که توبه کردند و عده‌ای که از جهنم ترسانده شدند، برای اونها این امر را می کند که خداوند متعال اینها باید قبول بکنن، تا عده‌ای قبول بکنن و عده‌ای که قبول نکردن اونا رو ذلیل بکند و اونا بفهماند که علم نهلك الاولین، آیا من قبلی ها رو اینطوری تباه نکردم، ذلیلشان نکردم؟ كذلك نفعل بالمجرمین، من با مجرمین چنین خواهم کرد. ویل یومئذ للمکذبین، هلاکت باشد بر اونهایی که تکذیب میکند و دروغ میپندارند حرفای خدا را. بعد از این هذا یوم لا ینطقون، این روزی است که اینجا کسی نمیتواند صحبت بکند. روز قیامت روز سختی است که خداوند متعال اونجا حساب و کتاب ذره
ذره را خواهد کرد. ان المتقین فی ظلال و عیون، متقین در چشمه ها و در باغات و در سایه ها خواهند بود. و فواکه مما یشتهون، اون فواکه و نعمت ها و باغاتی که برایش میدهد خداوند متعال. باز الله میفرماید هلاکت باشد برای اونایی که تکذیب میکنند. و اذا قیل لهم ارکعوا لا یرکعون، وقتی به اینا گفته میشود که رکوع بکنید، سجده بکنید، قیام بکنید برای الله، نمیکنند. فبأی حدیث بعده یؤمنون، بر کدام آیه خدا و بر عظمت خدا و بر دلایل خدا و بر براهین و حجج خداوند متعال که میفرستد اینا ایمان میارن؟ نمیارن. خداوند متعال ما رو هدایت بدهد و این حقایق رو بر سینه های من محفوظ، در سینه های من محفوظ و در اعمال من پیاده بفرماید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.